الله حمایت هم خواهد کرد. حامیان رژیم و بعضی از افراد خود رژیم غاصب یاوه‌گویی‌هایی در این 2-3 روز کردند و ادامه داره، از جمله اینکه ایران اسلامی رو پشت این حرکت معرفی میکنند. اشتباه میکنن. ما البته از فلسطین دفاع میکنیم، ما از مبارزات دفاع میکنیم، ما پیشانی و بازوی طراحان مدبر و هوشمند و جوانان شجاع فلسطین رو میبوسیم. بوی نخل‌های سوخته می آید. انا عبدو. طيارة مسيرة. شست در میدانهای خطر و مجاهدت چشم انتظار تعمیل شده برای کشور ما، اینو تعمیل کردن. این شکست قطعا ادامه پیدا خواهد کرد. این شکست ادامه پیدا خواهد کرد. این تلاش‌های مذبوحانه هم مثل این کاری که در سوریه مرتکب شدن که البته سیدیشو خواهند خورد. כבר שנים שאיראן פועלת נגדנו, גם באופן ישיר וגם באמצעות השליחים שלה. ולכן ישראל פועלת נגד איראן והשליחים. Посмотрите, ребят, посмотрите. Сколько, думаете? Да, я думаю, что так узкие, понял? Там были маленькие прям такие больше. Посмотри, сколько их. Страна. بالتاج هذول بالتاج على مش ورا التاج كمان هذول. الله يجيرنا يا رب، الله يجيرنا. الله يجيرنا يا رب، الله يجيرنا.
لا نستعد